سرخط خبرها. افغانستان از پاکستان به سازمان ملل شکایت کرد. قتل مرموز یک زن در لوگه، شوهر متهم حواله است. طالبان دو پسر 15 ساله را در کابل به شدت لت و کوب کردند. حملات پی هم در غرب کابل. جبهه مقاومت. جامعه جهانی در قبال این قضایا نباید نظاره‌گر و بی‌تفاوت باشد. محمد محقق. انفجارهای امروز یک عمل تروریستی، نسل‌کشی هدفمند و جنایت علیه بشر است. با یاد خدا به مجموعه خبری مهم این کانال خوش آمدید. تقاضا می‌کنیم تا آخر این ویدیو با ما باشید. افغانستان از پاکستان به سازمان ملل شکایت کرد. نصیر احمد فایق، سرپرست نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل، از نقص حریم افغانستان توسط پاکستان در شورای امنیت سازمان ملل شکایت کرده است. سرپرست نمایندگی دائمی افغانستان در سازمان ملل متحد امروز سه‌شنبه 30 حمل در توییت گفته است که علیه پاکستان در شورای امنیت سازمان ملل متحد اعتراض کرده است. آقای فایق افزوده است که عملات هوایی پاکستان بر منازل مردم در ولایت‌های کنر و خوز نقص آشکار حریم افغانستان توسط این کشور است. وی تأکید کرده که به طور رسمی به شورای امنیت سازمان ملل شکایت کرده و تقاضای توقف فوری و رسیدگی آن در مطابقت با منشور ملل متحد شده است. گفتنی است که در چند روز گذشته در نتیجه حملات هوایی پاکستان به ولایت‌های شرقی افغانستان 50 غیر نظامی از جمله زنان و کودکان کشته و 10 تن دیگر زخمی شدند. قتل مرموز یک زن در لوگر، شوهر متهم اول است. مسئولان امنیتی در ولایت لوگر میگویند که یک زن در این ولایت با دست خفه شده است. منابع امنیتی طالبان بر روزنامه 8 صبح گفتند که این زن در روستای پادخواب شانه از مربوطات شهر پل علم مرکز ولایت لوگر با دست خفه شده و جان داده است. این زن 25 سال سن داشته است. احمدالله حسن، سخنگوی قماندانی امنیت طالبان در لوگر، گفت که در پیوند به این رویداد شوهر مقتول و یک تن دیگر را بازداشت کردند. و گفته ای وی، تحقیقات ابتدایی نشان می‌دهد که شوهر در قتل همسرش دست دارد. یکی از دکتران موظف در شفاخانه ولایتی نایاب امین‌الله خان که نخواست از وی نام برده شود، گفت که جسد این زن دوشنبه شب 29 حمل به بخش طب عدلی این شفاخانه انتقال یافته است. انگیزه این قتل مشکلات خانوادگی عنوان شده است. طالبان دو پسر 15 ساله را در کابل به شدت لت و کوب کردند. یکی از باشندگان شهر کابل میگوید که طالبان برادر کوچکش را پس از آنکه با یک پسر دیگر درگیر شده است به شدت لت و کوب کردند. برادر این پسر بر روزنامه 8 صبح میگوید که طالبان برادرش را روز دوشنبه 29 حمل در راه بازگشت از مکتب پس از آنکه با یک پسر دیگر در سایه شهرک صفا واقع در کوتل خیرخانه درگیر شد، بیرحمانه لط و کوب کردن. او میگوید که برادرش 15 سال است و از شدت لط و کوب پشتش سیاه شده است. طالبان هر دو پسر را به شدت لط و کوب کردن. حملات پی هم در غرب کابل. جبهه مقاومت. جامعه جهانی در قبال این قضایا نباید نظاره‌گر و بی‌تفاوت باشد. جبهه مقاومت ملی انفجارهای امروز بر دو نهاد آموزشی در غرب کابل را وحشیانه خوانده و آن را محکوم کرده است. جبهه مقاومت ملی روز سه‌شنبه 30 حمل در اعلامیه گفته است که جامعه جهانی نباید در قبال چنین قضایا و حملات تروریستی بی‌تفاوت باشد. این جبهه افزوده است طالبان را که دشمن آموزش و میزبان شمار از خطرناکترین گروه های تروریستی منطقی و جهانی است، مسئول مستقیم این حملات میدانیم. در انفجارهای صبح امروز بر مرکز آموزشی ممتاز و مکتب عبدالرحیم شهید در دشت برچی کابل
دست کم 30 تن کشته و ده ها دانش آموزی دیگر زخمی شدند. تا اکنون کسی و یا گروهی مسئولیت این انفجارها را بر عهده نگرفته است. محقق: انفجارهای امروز یک عمل تروریستی، نسل کشی هدفمند و جنایت علیه بشر است. محمد محقق، رهبر حزب وحدت اسلامی مردم افغانستان، با محکوم کردن انفجارهای امروز در غرب کابل گفته است که تأمین امنیت و حفظ جان مردم مسئولیت طالبان است. او تأکید کرده است که این عمل تروریستی یک نسل کشی هدفمند و جنایت ضد بشریت است. محمد محقق افزوده است که وضعیت در شفاخانه ها خیلی غیر انسانی و تکان دهنده است. آقای محقق تصریح کرده است ممکن زخمی های این حادثه فاجعه بار به جمع شهیدان بپیوندند، چون طالبان کسان را که برای اهدای خون و یا احوالگیری از مرجوان به این شفاخانه می روند را لد و کوب می کنند. و گفته او طالبان به مردم خیلی برخورد ضد انسانی دارند. جان باخته ها را در یک کانتینر انداختند و هر کسی که برای جستجوی اقارب گمشده خود مراجعه می کند باید یک کانتینر شهید را زیر رو کند که خیلی رقت بار است. نام برده علاوه کرده است که طالبان خبرنگار را که برای تهیه خبر می روند را دستگیر و زندانی می کنند. محمد محقق طالبان را متهم به تشویق انجام انتحاری در کشور کرده و گفته است که در این روزها مسئولان بلندپایی آنان در سطوح رسانه های رسمی عمل انتحاری را تشویق و کندک های نظامی انتحاری را ترویج کردند. در انفجارهای امروز بر مرکز آموزشی ممتاز و مکتب عبدالرحیم شهید در دشت برچی کابل حدود 100 تن کشته و زخمی شدند. رویکرد دوگانه طالبان در برابر پاکستان. خبرگزاری اندیپندنت فارسی: به طور کلی دو رویکرد درباره حمله های پاکستان به مناطق مرزی افغانستان در حال شکل گیری است و شاید هم شکل گرفته باشد. یکی برخورد نرم و دیپلماتیک رهبری امارات گروه طالبان است و دیگر عملکرد فرماندهان طالبان در مناطق مرزی با پاکستان. در رویکرد رهبری امارات گروه طالبان می توان به گفته های زبیب الله مجاهد سخنگوی طالبان به عنوان شدیدترین واکنش به حمله های پاکستان استناد کرد. او در صفحه تویتر خود نگاشته است: امارات گروه طالبان حملات ظالمانه پاکستان بر خوس و کنر را که علیه مهاجرین انجام شده شدیداً تقبیح می نماید. بر پاکستان صدا می کند که حوصله افغانها را بر چنین مسائل نیازمایند و دیگر چنین اشتباهی را تکرار نکنند، ورنه پیامدهای بد خواهد داشت. همه مسائل باید از طریق سیاسی حل گردد. مجاهد درباره پیامدهای ناگوار این حمله ها توضیح نداده و به همین جمله ها این واکنش را تمام کرده است. سپاس که تا اینم با ما بودید. برای ویدیوهای بیشتر چینل را سابسکرایب و ویدیو را لایک کنید. تا ویدیوی دیگر، بدرود.